علیکم. شما را در یوتیوب چینل خوش آمدید میگم. امروز دبرو بارش هم است، بس ما گفتم بلکم الوا تیار کنم یک نوع دیفرنت رسیپی الوا بود کیچن باری که امی رسیپی تو کن چطور تیار میشه. ایوان ما در کیچن هم ده بسیار مشهور الوا هست. قد سوجی تیار میشه، لیکن شما الوای سوجی هم گفته میتونین، لیکن نامشی مکندی الوا هم است. دیفرنت است. فقط الوای سمنک وری لوکشی است، لیکن الوای سمنک وری مزه نمیده، لیکن زیاد از او کدام خیلی خوبتر مزه میده. اینالی که ما انگریدینس شما رو بگم چی منیزی یوز میشنه اور چطور پخته میشه. وقت مشکل نیست، بسیار آسانه دیگه. شما در خانه خود آسانی ایره تیار میتونید. بسم الله الرحمن الرحیم. برای مکندی حلوا یا حلوای سوجی مو 1 کپ سوجی، 1 کپ بوره، 1 کپ روغن اصلی، رشوه شکم 1 کپ از او اور 2 کپ شیر، لایچی اور هر قسم ड्राई फ्रूट که شما در خانه شما است امو را شما یوز میتونین. از تمام اول 1 کپ سوجی قد 2 کپ شیر قد قاشق خوب شیر میکس کنین با شیر تا 20-25 منت را بیلین تاکه سوجی منه خو امو شیر جذب کنه. امو در که ما چاول پخته کنی شیر یک گنٹه بیشتر قداو شیرتر کده میلی بالکل امو در کنین. انگریدینس شید دوم شما از اینجا توخ کنین. منه فرای پین روغن اصلی بندازین، کم که گرم شد منهش بوره بندازین، آهسته آهسته شور بدین تاکه امی بوره هلکا فرای شده، کم کلرش چینج شده. بوره را ما کرامل تیار منی. کرامل مرمگا کمی تا که مو چاول دم منی آخرش کی روغن را منیشی بوره انداخته فرای منی بز هلکا گلدن براون که شد اور برای چاول مندازی. بالکل امو کلر مو بریزی میخوای. هیت زیاده تیز نباشه چرکی بوره یکدم بس در مخوره رنگش سیاه میشه اور مو سیاه رنگ الوان میخوای. دیگه امی استه شور بدین تاکه رنگشی خوب در گلدن براون شده. هیتی گیس را کم کن آل میکسچری سوجی و شیر که خدا اور منیشی بندازین. بسیار زیاد احتیاط کن چرکی بسیار شور چرک چرتک خدا نخواسته امی روغن کسته دست شما را ترنه. قد قاشق استه شیر میکس کده بورین شما منگانین که امو کرامل یا بوره که بود که سخت بقد مٹائی وری در او معلومش نه. دیگه گفته عمران خان که گبرانه نهی، دیگه همزو گبراو نشنین شیر داده بورین. ای بریزی مشنه که چون که او کرامل که است گرم بود در او جوش مخورد بریشی ای میکسچری سوجی و شیر که یخ بود بریش امده بس او اردو یک جای شده ایره جمعو کده سخت کده. دیگه آهسته که ای گرم شده رفت بس او آو شده مورا. روغن چی شما رو زیاد معلوم میشه، لیکنی منه زیاد روغن هی پخته میشه. از بعد که تیم صرف کدین اگر روغن زیاد بود شیر منه گودیگا چیز روغن چی خالی کده کم کن. المو درو شور داده رهی بسیار زیاد خوب شی شده اور امو کلره که مو میخواستی امو تر شده. کرامل شی تمام آو شده. آلی منیشی الایچی پاودر بندازین که بوی الایچی هم منیشی بایا. کم شیره میکس کنین. از بعد هر رنگ که شما ड्राई फ्रूट دارین اورا مندخته منیشی میکس کنین. سوجی مو تیار شده. تمام خانه بسیار خوشبوی میده. تمام درو پرسانه که چیز پخته کردیم گفتم الوا پخته کردم. اینا میشه دیش اوت منم و شما توقین.
مکندی حلوا یا حلوای سوجی تیار شده. بسیار خوبصورت هم در کلرش هم دیگه دیفرنت است. مزهش تو کنی که چطور است، شکل خوبه. کلو خوبم ده، کلرشی مزهشی تمامشی بسیار خوبه. ما منیزی می کم دیفرنت نتس را پودر تیار کرده بودم، بس بلیش انداختم برای گارنیشینگ شی اور امو تر سابی دم انداختم. دیگه خودش میگن که خوشنمایم ده اور بسیار خوشمزه است. امید می‌کنم که شما در خانه ترای کنین. باز مر ضرور فیدبک شو بگین که از شما چطورم ده. تا دیگه زفره مر اجازت بدین. خداحافظ.